آیا تا به حال با خود اندیشیده اید که چرا بعضی تجربه ها در زندگیتان اجتناب ناپذیر به نظر می رسند؟ چرا در همین خانواده، در همین مکان و در همین برهه تاریخی متولد شده اید؟ چرا برخی افراد وارد زندگی شما می شوند و تحولی عمیق در وجودتان ایجاد می کنند، در حالی که دیگران بی صدا می آیند و می روند، بی آنکه اثری به جا بگذارند؟ اگر مشتاق شنیدن پاسخ این سوالات هستید، لطفاً تا انتهای ویدیو همراه من باشید. پاسخ در چیزی نهفته است که آن را قرارداد روح می‌نامند. قرارداد روح در حقیقت توافقی است که شما پیش از تولد خود بسته اید. این قرارداد همچون طرحی دقیق است که خودتان آن را طراحی کرده اید. انتخاب خانواده، چالش‌ها، فرصت‌ها و حتی افرادی که قرار است در مسیر زندگیتان ظاهر شوند. گویی شما نویسنده، کارگردان و بازیگر اصلی داستان زندگیتان هستید. با این تفاوت که این تصمیم‌ها را پیش از ورود به این جهان مادی گرفته اید. به محض تولد، پرده‌ای از فراموشی بر ذهن شما کشیده می شود. این موضوع نقصی در نظام آفرینش نیست، بلکه بخشی از طرح کلی است. اگر از همان آغاز می دانستید چرا به این دنیا آمده اید و قرار است چه کنید، دیگر جایی برای رشد واقعی، انتخاب آگاهانه و آزادی اراده باقی نمی ماند. فراموشی در حقیقت هدیه الهی است که باعث می شود تصمیم‌های شما اصیل و واقعی باشند. مسیر رشدتان حقیقی باشد و نیروی درونیتان شکوفا شود. درست مثل کودکی که اگر همیشه در آغوش حمل شود، هرگز تعادل لازم برای راه رفتن را نمی آموزد. اما نکته‌ای هست که کمتر کسی می داند. گرچه این پرده خاطرات آگاهانه شما را می پوشاند، اما اطلاعات قرارداد روح هرگز کاملا از بین نمی رود. آنها در لایه‌های ناخودآگاه، در شهود، در غرایز، در رویاها و در آن صدای درونی ذخیره می شوند. همان ندایی که هر زمان گوش بسپارید شما را راهنمایی می کند. این فراموشی هدف دیگری هم دارد. به شما اجازه می دهد فراتر از آنچه از پیش طراحی شده بود رشد کنید. قرارداد روحی زندانی برای شما نیست، تنها یک نقشه کلی است. شما آزادی کامل دارید که از آن فراتر بروید. انتظارات خودتان را پشت سر بگذارید و حتی در مسیرهایی تکامل پیدا کنید که روحتان پیش از تولد تصورش را هم نمی کرد. با این حال بسیاری از مردم تمام عمرشان را بدون پرسش از چرایی حضورشان سپری می کنند. آنها در حالت خلبان خودکار زندگی می کنند. همانطور که جامعه انتظار دارد رفتار می کنند. به دنبال تایید دیگران می روند و هرگز به درون خود نگاه نمی کنند. اما شما که این ویدئو را می بینید متفاوت هستید. چیزی درونتان بیدار شده است. ندایی شما را می خواند تا به یاد بیاورید. به یاد آوردن قرارداد روح به معنای بازگشت به گذشته یا یافتن اطلاعات گم شده نیست. در حقیقت یعنی بیدار شدن به حقیقت وجودی خود در همین لحظه. یعنی تشخیص الگوها، نشانه‌ها و همزمانی‌هایی که همیشه در کنار شما بوده اند و تنها منتظر مانده اند تا توجه کنید. قرارداد روح تقدیری ثابت و غیر قابل تغییر نیست.
این نقشه است که خودتان ترسیم کرده اید، راهنمایی که با دیدی گسترده تر از واقعیت طراحی‌اش کرده اید. و حالا اینجا بر روی زمین با آگاهی محدود اما با آزادی کامل فرصت منحصر به فرد دارید که آن نقشه را دوباره کشف کنید و انتخاب کنید چگونه از آن استفاده نمایید. اکنون بیایید با هم بررسی کنیم که چطور میتوان این نشانه ها را شناخت. چگونه میتوان الگوهای زندگی را رمزگشایی کرد و از این آگاهی برای زیستن با هدف و هماهنگی بیشتر بهره برد. زیرا حقیقت این است شما به طور اتفاقی چیزی را فراموش نکردید، بلکه فراموش کردید تا دوباره به شکلی قدرتمندتر به یاد آورید. روح شما هرگز از صحبت با شما دست نکشیده است. همیشه از طریق نشانه ها و همزمانی ها با شما سخن میگوید. همان چیزهایی که ذهن منطقی شما اغلب نادیده میگیرد یا به عنوان تصادف کنار میگذارد. اما در جهان روحانی تصادف وجود ندارد. تنها همزمانی ها هستند. پیام هایی در قالب اتفاقات ظاهراً شانسی. اولین نشانه‌ای که باید به آن توجه کنید همزمانی ها هستند. آن لحظاتی که به کسی فکر می کنید و چند لحظه بعد با شما تماس می گیرد. زمانی که درگیر تردیدید و ناگهان پاسخ پرسشتان را در مکالمه غریبه هایی در آسانسور می شنوید. یا وقتی هفته ها مدام با یک عدد، یک موضوع یا یک جمله مواجه می شوید که مستقیما با وضعیت کنونیتان مرتبط است. رویاها نیز کانالی قدرتمندند. در خواب ذهن منطقی خاموش است و روح می تواند از طریق نمادها پیام‌های عمیق‌تری برساند. رویاهای تکراری معناهای ویژه‌ای دارند. پرواز در رویاها ممکن است یادآور آزادی درونیتان باشد. یا دیدن خود در حال آموزش و درمان دیگران می تواند نشانه از رسالت بزرگتر شما باشد. روح همچنین از طریق احساسات شدید پیغام می دهد. آیا وارد مکانی شده اید و احساس کرده اید پیشتر آنجا بوده اید؟ یا با دیدن فردی احساس آشنایی عمیق داشته اید؟ اینها توهم نیستند، بلکه خاطرات روحی اند که پیوندهای فراتر از این زندگی را به رسمیت می شناسند. شهود مستقیم ترین زبان روح است. همان صدای درونی که به شما هشدار می دهد یا شما را به مسیری هدایت می کند که شاید منطقی نباشد، اما در نهایت درست از آب در می آید. این صدا در واقع روح شماست که بر اساس آگاهی از قرارداد شما را راهنمایی می کند. الگوهای تکراری در روابط، کار و خانواده نیز سرنخهای مهمی هستند. چرا همیشه در روابط خود افراد مشابهی را جذب می کنید؟ چرا بارها در محیطهای کاری مشابه قرار می گیرید؟ اینها تصادفی نیستند، بلکه درس‌هایی اند که روح شما انتخاب کرده است. چالش‌های مداوم از مشکلات مالی تا مسائل اعتماد به نفس تنبیه نیستند، بلکه تمرین‌هایی اند که خودتان برای رشد انتخاب کرده اید. درست مثل ورزشکاری که تمرین‌های دشوار را انتخاب می‌کند تا عضلاتش را قوی کند. و خانواده اولین مدرسه روح است. نقش‌هایی که در خانواده به طور مداوم ایفا می‌کنید، سرنخ‌هایی مهم از قرارداد روح شما هستند. حتی بیماری‌ها و ناراحتی‌های جسمی نیز پیام‌هایی دارند. مثلا مشکلات گلو ممکن است به بیان نکردن حقیقت مربوط باشند.
دردهای مکرر کمر می تواند نشانه حمل بار مسئولیت‌های بیجا باشد. روح شما دائما در حال ارسال نشانه است. کافی است از حالت خلبان خودکار خارج شوید و با آگاهی زندگی کنید. ثبت رویاها، توجه به همزمانی‌ها، بررسی الگوهای احساسی و شنیدن ندای شهود. یکی از روش‌های عمیق برای ارتباط با قرارداد روح، مدیتیشن بازگشتی است. با فراهم کردن محیطی آرام، تنفس عمیق و تجسم نوری طلایی که شما را در بر گرفته، می توانید به لایه‌های عمیق‌تر آگاهیتان سفر کنید. در این حالت می توانید با بخش والاتر وجودتان، همان آگاهی گسترده‌ای که قرارداد را طراحی کرده، ارتباط برقرار کنید و پرسش‌های مشخص بپرسید. چرا این خانواده را انتخاب کردم؟ مأموریت اصلی من چیست؟ چه درس‌هایی باید بیاموزم؟ پاسخ‌ها ممکن است به شکل تصویر، احساس یا دانشی ناگهانی به سراغتان بیایند. هرچه بیشتر تمرین کنید، این ارتباط شفافتر خواهد شد. شما همچنین می توانید از سوابق آکاشیک یا همان کتابخانه کیهانی روح‌ها بهره بگیرید، جایی که تمام تجربیات روح‌ها در آن ثبت است. دسترسی به آن با نیت خالص و تمرکز و مراقبه ممکن می شود. در این حالت می توانید درباره رسالت خود، چالش‌های انتخاب شده و حتی روابط کارمایی‌تان بینش به دست آورید. درک قراردادهای روحی با دیگران نیز اهمیت دارد. برخی برای حمایت وارد زندگیتان می شوند. برخی برای چالش. برخی از اعضای خانواده روحی شما هستند و بعضی به عنوان همروح یا همزاد نقش‌های عمیقی ایفا می‌کنند. حتی کسانی که شما را آزار داده اند، در سطحی عمیق‌تر نقش خود را در رشدتان ایفا کردند. به خاطر داشته باشید، هیچ رابطه مهمی در زندگیتان تصادفی نیست. هر فردی که نقش برجسته‌ای در مسیر شما دارد، قراردادی روحی با شما بسته است. چه برای عشق و حمایت، چه برای چالش و رشد. وقتی به این حقیقت آگاه شوید، روابطتان معنا و عمقی تازه پیدا می کند. دیگر همه چیز را شخصی نمی بینید، بلکه آن را بخشی از رقص بزرگ کیهانی می دانید که همگی در آن شریک هستیم. دیگر کینه و نفرت در دلمان باقی نمی ماند و سعی می کنیم که دیگران را راحت‌تر ببخشیم. خب دوستان عزیز، از همراهی شما بی نهایت سپاسگزارم. اگر این ویدیو براتون معنی داشت و تونست چیزی درتون بیدار کنه، ممنون میشم که با لایک و اشتراک گذاریش به من انرژی بدید تا بتونم ویدیوهای بعدی رو با عشق بیشتری بسازم. و خیلی مشتاقم نظرات و تجربه های شما را در کامنت ها بشنوم. بگید چه چیزی براتون الهام بخش بوده یا دوست دارید در قسمت های بعدی درباره چه موضوعی صحبت کنید. تا ویدئوی بعد، روز و روزگارتون خوب و خوش. خدا نگهدار.